آیا ماه کامل تأثیری تو قد انسان‌ها روی کره زمین میذاره؟ اصلا چیزی در مورد اختلاف قد آدم‌ها در طول روز شنیدی؟ یا حس کردی ساعت‌های آخر شب قدت فرق کرده؟ شاید فکر کنی به خاطر خستگی عضلاته، اما مسئله به نیروی جاذبه ارتباط داره. بیایم بریم تو بطن ماجرا. مسئله قد انسان غیر از ژنتیک به چند فاکتور ارتباط داره. اولیش جنسیته. معمولا تو سن دبستان دخترها قدشون از پسرها بلندتره، چون پسرها رشدشون تا قبل از بلوغ کندتره، اما بعد از بلوغ بیشتر از دخترها قدشون رشد میکنه. مورد بعدی مواد غذاییه. الگوی مصرف مواد غذایی هم تو رشد و قد کشیدن بچه‌ها تاثیرگذاره. اگه کسی رژیم غذایی شامل همه مواد لازم برای رشد نباشه، نمیتونه به میزان کافی رشد کنه، حتی اگه پدر و مادرش قد بلند باشن. مورد بعدی هورمونای رشده، مثل تیروئید، استروژن و تستوسترون. میزان این هورمونا تو قد کشیدن اثر دارن. مورد آخر اختلالات مادرزادیه. مواردی مثل سندرم ترنر یا کوتولگی به خاطر اختلالات ژنتیکی گاهی پیش میاد که باعث تأخیر در رشد استخوان‌ها میشه. اما در کنار همه این پارامترها تقریبا همه انسان‌ها متوجه اختلاف قد خودشون بین صبح تا شب میشن. البته کمتر پیش میاد کسی دنبال دلیلش بره. خودم صبح برای اینکه توی آینه روشویی بهتر خودمو ببینم باید کمی خم بشم، در صورتی که تو ساعت‌های دیگه روز این مشکل وجود نداره. ستون فقرات انسان از 32 تا 34 تا مهره تشکیل شده که بینشون دیسک‌های بین مهره‌ای قرار داره. در طول فعالیت روزانه در اثر فشار کاری، فشار وزن بدن و نیروی گرانش، این دیسک‌ها تحت فشار قرار میگیرن و اندازه‌شون کمی کوچیک میشه. حالا اگه اضافه وزن داشته باشیم یا فعالیت بدنی پرفشار بیشتری انجام بدیم، این تغییر سایز بیشتر هم میشه. وقتی صبح تازه از خواب بیدار میشیم به خاطر استراحت دیسکای بین مهره‌ای در طول شب، اونا به اندازه اصلی خودشون برمیگردن و باعث میشن صبح اول وقت قدمون بین چند میلیمتر تا 1.5 سانتیمتر بلندتر از لحظه به خواب رفتنمون در شب باشه. حالا فکر میکنی تأثیر جاذبه ماه روی قد ما چقدره؟ خب باید بدونی که جاذبه کره ماه همیشه یکسان نیست و نسبت به حالتهای مختلف وضعیت قرارگیری ماه نسبت به کره زمین تغییر میکنه. بیشترین جاذبه ماه در حالتی است که ماه و زمین و خورشید همه در یک خط قرار بگیرن. یعنی دو حالت که یکیش ماه نو هست که نازکترین حاله ماه دیده میشه و حالت بعدی قرص ماه کامل. تو این دو حالت آبهای دریا هم دچار جزر و مد شدیدتری میشن. یعنی جاذبه دو جسم کیهانی خورشید و ماه روی هم تأثیر میذارن و همدیگر رو تقویت میکنن و به حد اکثر میرسن. اما مقدار جاذبه ایجاد شده شون برای تاثیرگذاری رو قامت افراد کمه و تا الان ارتباط مستقیم علمی در این مسئله دیده نشده. اما شاید بشه گفت که همونطور که آب دریاها رو بالا میاره، شاید بتونی 1-2 میلیمتر هم روی قد ما تأثیر بذاره. پس از این به بعد وقتی میری سر قرار یادت باشه که چه ساعتی و چه روزی داری قرار میذاری. حالا اگه کنجکاو هستی که چقدر در طول روز قد تغییر میکنه، کافیه بعد از بیدار شدن قد خودتو اندازه بگیری و بعدش هر 3 ساعت تا موقع خواب این کار رو انجام بدی و نتیجه رو ببینی.